سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ از اونجایی که چند هفته است داریم درباره طراحی مو صحبت میکنیم، من تصمیم گرفتم که آموزش این هفته بشه طراحی ریش و سیبیل آقایون. علتش هم اینه که میخوام خیلی سریع طراحی مو رو کامل تمومش کنم و از هفته‌های آینده بریم سراغ مباحث دیگه طراحی. خب قبل از اینکه بریم سراغ آموزش، من باید یک سری نکات رو درباره ریش و سیبیل بهتون بگم. فقط اینو قبلش بگم که نکات ریش و سیبیل شبیه هم هستن و یه تفاوت‌های جزئی توی نکاتشون وجود داره، یعنی تو جزئیاته که تفاوت وجود داره، کلیتشون عین هم هستش. اول سیبیل رو میگم. سیبیل برای اینکه شما بکشینش بعد از تارهای موی کوتاه استفاده کنی. در یک جهت حتما باید طراحی رو انجام بدین، یعنی که اگه از بالا شروع کنی از بالا به پایین و بعدش پایین به بالا، نباید هی رفت و برگشتی مدادتون رو بالا و پایین کنی. باید بردارین دستتون رو و تار تار بندازین. دومین نکتهش اینه که وقتی شما صد دارین این ریشو حالا یا سیبیل رو پر میکنین، باید بی‌نظمی ایجاد کنین. با بی‌نظمیه که طبیعی تر و واقعی تر میشه. سومین نکتهش هم اینه که باید مدادتون توی کل مراحل زدن سیبیل و ریش حتما تیز باشه. حالا همه اینهایی که درباره سیبیل گفتم برای ریش هم هستش، یعنی چه سیبیل میخواین طراحی کنین چه ریش، باید مدادتون تیز باشه، باید تو یک جهت حتما طراحی کنین، سایه بزنین یا تار مو بزنین و در انتها اینکه تنها تفاوتشون اینه که سیبیل تارهای موی کوتاه هستش و ریش تارهای موی بلندتر از سیبیل هستش، ولی هر دوشون تارهای مو هستن، یعنی باید دو سر نازک باشن. پس الان شما فقط تمرکزتون باید به دست من باشه و اینکه من چطوری دارم این طراحی رو اجرا میکنم. خیلی زود سریع بریم سراغ آموزش.
خب بچه ها، ویدیوی این هفته‌مونم تموم شد. چطور بود؟ امیدوارم که این ویدیو هم مثل سری ویدیوهای قبلی براتون مفید بوده باشه. خیلی خوشحال میشم که این ویدیو رو لایک کنین و از من حمایت کنین و اگه نظری، پیشنهادی، انتقادی دارین حتما توی کامنت ها بنویسین. حتما کانال رو سابسکرایب کنین که ویدیوهای هفته آینده رو از دست ندین. تا ویدیوی بعدی و آموزش بعدی و هفته آینده، خداحافظ.